بشنو از نی چون حکایت می کند. به سلسله برنامه های واکاوی مکتب هنری هرات شما با یکی از نسخ بی نهایت محبوب و زیبای دوره اول مکتب هنری هرات آشنا خواهی شد. این نسخه به نام شاهنامه بای سنغوری مطرح است. خب همه ما و شما می دانیم خود شاهنامه هم اثر حماسه است که از فردوسی پاک زاده. اما خب در گذشته ها در بین مکاتب هنری یک رواج نسبتاً قشنگ بوده که نسخه هایی که با حمایت یک شاه یا شاهزاده تهیه می شده اون نسخه با یک سرلوح کوچک مذهب در صفحات اولی نسخه به دو منصوب می دانستن، چون این نسخه یک لوح تذهیبی داره و در اون لوح نوشته هست که با حمایت بای سنغور میرزا ای تهیه شده. خب این نسخه پژوهشگران به نام شاهنامه نسخه بای سنغوری یا شاهنامه بای سنغوری میشناسن و راجع به این بحث میکنن. این نسخه در 833 قمری که مصادف میشه به 809 خورشیدی دقیقاً 593 سال قبل از امروز ای تهیه و ترتیب شده. امروز در کاخ گلستان تهران نگهداری میشه با کد 716. البته باید بگم که در زمان شاه ایران این نسخه با کد 4752 معروف بود. 22 نگاره داره. از ویژگی های بارز این نسخه داشتن 22 نگاره بی نهایت ظریف و قوی هست. خط نستعلیق. البته دوست دارم یک نکته در اینجا اضافه کنم که در سال 833 که این نسخه تهیه شده خط نستعلیق جز خطوط است که تازه در حال رشد کردن است، یعنی خطوط نوبنیاد هست. به مو دلیل این نسخه خودمون میتونه که تاریخچه خط نستعلیق هم باشه و تعداد از پژوهشگران حتی نقد هایی دارن مبنی بر این که در نگارش از این قوی بودن در خط وجود نداره و اون هم خب به دلیل از اینه که خط تازه تأسیس شده و هنوز پایه های اصیل تکمیل شده نر تهی نکرد. هر 700 صفحه داره. هر صفحه از 31 سطر و هر سطر و سبیت که 6 مصرع هست جای میگیره. خطات از این جعفر تبریزی یا جعفر بای سنغوری است. خب دوست دارم اینجا یک موضوع اضافه کنم. در گذشته هنرمندا به پاس احترامی که به حامیان هنر داشتن نام حمایت کننده در پسوند نام خود قرار می دادن. جعفر تبریزی دقیقا یکی از اونهاست که بای سنغور میرزار که به عنوان حمایت کننده دربار یا حمایت کننده هنرمندان او زمان مطرح بوده نام از این پسوند نام خود قرار می ده و پژوهشگران بیشتر به عنوان جعفر بای سنغوری او معرفی میکنن و او میشناسن. جلد از این چرمی زربی هست با دو حاشیه روغنی و خب زمینه لاجوردی داره در داخل و بعض خود نسخه هم جلد شنگرف گونه هست. دکتر خان بابا بیانی یک موضوعی بسیار مهم بیان میکنه. میگه که این نسخه یک از ویژگی های نسخه ای است که مقدمه ای که در این نسخه وجود داره او حافظ ابرو نوشته و دلیلی که میاره میگه خود نسخه تاریخی حافظ ابرو وقتی اون میخوانین مقدمه ای که در اون نوشته شده و مقدمه ای که در این شاهنامه نوشته شده از لحاظ نگارش شباهت های بی نهایت زیاده دارن. به مو خاطر به قطع و به یقین بیان میکنه که مقدمه این شاهنامه حافظ ابرو نوشته. اگر ما به چنین چیزی باور کنیم میتونه یکی از ویژگی های
بزرگ این نسخه باشه. متاسفانه هنرمندانی که خود نگاره ها کار کردن به صورت دقیق معلوم نیستن، چون هنوز فرهنگ نامنویسی در زیر یا در پای آثار به صورت معمول وجود نداشته. خب این نامنویسی در زمان کمال الدین بیضاد اتفاق میفته، دوره دوم مکتب هنری هرات. به مو دلیل چون هیچ اثر نام هنرمند در او نیامده، ما به صورت یقین نمیتونیم بگیم مربوط به کدام هنرمند هست. خب یکی از ویژگی های زیادی که داره، خب ما در این مدت کوتاه میخواییم همطور که شما آثار رو میبینین، نگارگری های این نسخه خطی از لحاظ رنگی بی نهایت قوی هستند. هنرمندان تلاش کردند که از رنگ های استفاده کنند که بتانه موضوع داستان را به خوبی به مخاطب برسانند. رنگ های با صلابت، رنگ های که با شدت زیاد کار شده، رنگ هایی که به محض ای که مخاطب میبینه موضوع تا حدود درک میکنه. خب شاهنامه نگاری در دوره اول مکتب هرات جایگاهی رفیع داره، با مخاطر ای یکی از نسخه های بی نهایت خوب و بی نهایت محبوب دوره اول مکتب هنری هرات مسماست.